امشب در 24 روزهای سخت جمهوری اسلامی بعد از بازگشت ترامپ به کاخ سفید. نیویورک تایمز میگه موضع ترامپ در دوره جدید ریاست جمهوری از دفعه قبل هم سرسختانه تره. تهران اما به دنبال باز کردن در مذاکره است. واتساپ و گوگل پلی در ایران رفع فیلتر شدن. منتقدان این طرح رو نمایشی خوندن. بلومبرگ میگه حسین شمخانی با ایجاد یک شبکه مخفی در اروپا بزرگترین دلال فروش تسلیحات به روسیه است. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. نیویورک تایمز میگه با بازگشت ترامپ به کاخ سفید جمهوری اسلامی شاهد رویکردی سرسختانه‌تر از سوی واشنگتن حتی شدیدتر از ریاست جمهوری دوره قبل دونالد ترامپ میشه. این نشریه به نقل از دستیاران دونالد ترامپ نوشته ترامپ در دوره پیش علاقه‌ای برای حمله به آمریکا و جمهوری اسلامی نداشت، ولی بعد از تلاش تهران برای ترور دیدگاهش به حکومت ایران سختگیرانه‌تر شده. در همین حال بنابر بعضی گزارش‌ها تهران در تلاش از طریق دولت ژاپن امکان گفتگوی تازه با دولت جدید آمریکا رو پیدا کنه. همزمان سفیر پیشین اسرائیل در آمریکا گفته ایران برای ساخت بمب اتم فقط به چند هفته یا حتی چند روز احتیاج داره. همزمان محمد جواد ظریف وزیر خارجه پیشین ایران در مقاله‌ای در نشریه اکونومیست نوشته که ایران مثل دیگر ملت‌ها چالش‌ها و اشتباهات خودش رو داشته و مردم ایران که با فداکاری سختی‌های فراوانی رو تحمل کردن حالا آماده برداشتن گام‌های شجاعانه هستند. همکارم سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، جواد ظریف حرف از آماده بودن برای برداشتن گام‌های شجاعانه میزنه. این رو وقتی میذاریم در کنار این حرف که مقامات جمهوری اسلامی از طریق ژاپن به دنبال یک کریدور دیپلماتیک هستند، به نظر میرسه که شاید تهران آماده اون نرمش قهرمانه جدیدش شده باشه. همینطوره، شاید تهران آماده باشه. از طرفی هر دوی اینها رو میشه نشونه‌های تلقی کرد فرداد مبنی بر اینکه جمهوری اسلامی از وضعیت فعلی به هراس افتاده. یعنی هم آنچه که آقای ظریف برای اکونومیست نوشته، صحبت کردن از اینکه شاید بشه یک نقش دیگر و متفاوتری رو در منطقه ایفا کرد، تشکیل یک انجمنی به نام انجمن گفتگوهای کشورهای مسلمان غرب آسیا. اینها نشون میده که متوجه وضعیت هستن، متوجه خطراتی که داره جمهوری اسلامی رو تهدید میکنه هستن، میخوان یک در تازه رو باز بکنند. آقای ظریف به سبک محمد خاتمی داره بحث تشکیل انجمن و گفتگو و مذاکره و اینها رو میده و از طرفی بحث ژاپن هم خب خیلی یادآور دور اول ریاست جمهوری آقای ترامپ. یعنی در اون زمان رئیس جمهوری آمریکا آقای ترامپ آمد یک پیامی رو داد به شینزو آبه که آن زمان نخست وزیر ژاپن بود و خب بعدتر کشته شد. آقای آبه آمد به تهران، روبروی علی خامنه‌ای نشست، یک کاغذی همون زمان کنارش بود، زیرش بود که بعدتر خب عکساش در اومد و راجبش هم زیاد نوشتند. علی خامنه‌ای اون زمان اصلا حتی قبول نکرد که ببینه که آقای ترامپ چه گفته به شینزو آبه. الان که داریم میشنویم جمهوری اسلامی داره سمت گزینه ژاپن میره و میخواد ژاپن رو این وسط میانجی خودش با آقای ترامپ بکنه. این باز احیای یک خاطره قدیمی است انگار از سوی جمهوری اسلامی که این بار اینها بیان ژاپن رو بفرستن با ایالات متحده صحبت بکنه، کاری که اون سری انجام ندادند. هر دوی اینها رو هم میشه تعبیر بر این کرد که جمهوری اسلامی دچار یک هراس شده، همین که میشه مبنی بر این گذاشت که آمادن برای مذاکره. اما مذاکره به چه ترتیبی؟ نگاه بکنیم، یک مقاله امروز در نیویورک تایمز منتشر شده داره راجع به گزینه‌های احتمالی پیش روی دونالد ترامپ صحبت میکنه. آقای ترامپ در شرایط فعلی گزینه‌های متعددی پیش روش هست. گفتگوها بسیاره در بین کسانی که قرار هست در دولت آقای ترامپ روی کار بیان تا چند هفته آینده. چرا گزینه‌ها بسیاره؟ به خاطر اینکه رهبری جمهوری اسلامی در شرایط فعلی دچار شک و تردیدهای شده، خللی درش ایجاد شده. اینها چیزهایی است که نیویورک تایمز میگه. و از طرف دیگه هم نیروهای نیابتی ضعیف و کم رنگ شدند. اون ناوگان موشکی جمهوری اسلامی در حملاتی که به اسرائیل انجام داد نشان داد که اون قوت
قدرت و توانی که انتظار میرفت راجبش صحبت میشد به شکل شفاهی، اون توان رو ناوگان موشکی جمهوری اسلامی نداره. از طرفی میدونیم که سامانه های دفاعی جمهوری اسلامی رو اسرائیل هدف قرار داده. پس الان جمهوری اسلامی در موضع ضعف هست و برنامه هسته‌ایش هم آسیب پذیرتره. آقای ترامپ میتونه تهدید نظامی بکنه، در کنار اسرائیل تصمیم بگیره که به سراغ برنامه هسته ایران بره، از منظر زدن نظامی و استفاده از گزینه نظامی میتونه به سمت دیپلماسی بره. هر دوی اینها الان به یک اندازه محتمل هست و هر دو هم با احتمال بالا محتمل هستند که آقای ترامپ به سمت دیپلماسی بره یا به سمت گزینه نظامی. نیویورک تایمز میگه که آقای ترامپ ممکنه در ابتدای امر وانمود بکنه که سمت گزینه نظامی میره، نشان بده، نمایش بده که گزینه انتخابی من حمله به تأسیسات هسته‌ای است و بعد از ایجاد رعب و وحشت زیاد در بین مقام‌های جمهوری اسلامی بخواد از در دیپلماسی وارد بشه. این چیزی که نیویورک تایمز میگه. اما خود همون دیپلماسی، خود همون مذاکره هم باز درش صحبت‌ها و چالش‌های زیادی وجود داره. از جمله اینکه اگر که به دنبال مذاکره برن برای اون توافق چیزی شبیه برجام نخواهد بود. میدونیم که اسرائیل و ایالات متحده مسئلهشون مسئله هسته‌ای ایران هست، ولی نکته اینجاست که نمیخوان به همون برجام برسن. اگر به همون برجام آقای ترامپ میخواست قناعت بکنه که خب بود، برایش از برجام خارج میشد. اون چیزی که مد نظر ایالات متحده است و اسرائیل هم حتما به ایالات متحده فشار خواهد آورد، این هست که به یک نوع توافق برسن که به کل برنامه هسته‌ای ایران کنار گذاشته بشه، به کل سانتریفیوژهای ایران پیاده بشند، اورانیوم غنی‌سازی شده از کشور خارج بشه. نکته اینه که آیا جمهوری اسلامی این رو میپذیره؟ جمهوری اسلامی که بحث موشکیش که گفتیم، بحث نیابتی هاش که روشن هست، همین برنامه هسته‌ایش هست که میتونه ازش به عنوان یک عامل بازدارنده استفاده بکنه، آیا حاضر هست که به کل این رو کنار بگذاره؟ پس اون توافق هم اگر آقای ترامپ به دنبالش بره، باز درش بحث و جدل‌های بسیار زیادی هست که آیا جمهوری اسلامی رو خواهد پذیرفت یا نه، ولی بستر آماده است. نگاه بکنیم حرف آقای گروسی، هشدارهای بسیار جدی و کم سابقه‌ای داره میده. دولت بایدن به همین ترتیب با آقای ترامپ گفته بحث ایران جدی است، مراقب باش. بستر هم مناسبه برای اینکه تهدیدات بخواد بسیار جدی بشه علیه جمهوری اسلامی. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از واشنگتن دی سی. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن، به ما پیوسته. خانم برادوست، قبل از این گزارش هم تحلیل‌های زیادی وجود داشت که احتمالاً دوره دوم ترامپ سختگیری‌های بیشتری علیه جمهوری اسلامی خواهد داشت. چطور می‌بینید الان سیگنال‌هایی که تهران داره میده و چقدر فکر می‌کنید دولت جدید ترامپ خریدار مذاکره احتمالی با تهران باشه؟ اجازه بدید الان خود تهران رو نگاه کنیم. از نظر قدرت تهران، جمهوری اسلامی در چه سطحی قرار داره؟ با دوره اول ترامپ چه تفاوت‌هایی وجود داره و چرا دست ترامپ الان قوی‌تر هست؟ جمهوری اسلامی یکی از صحبت‌هایی که انجام میشه در مورد اینکه هر حمله به جمهوری اسلامی باعث میشه که منطقه رو به آتش بکشونه از طریق گروه‌های شبه نظامی که در منطقه داره، یا اینکه از اون سیستم موشکی و پهپادی که داره. و تمام این بحث‌ها وقتی صورت می‌گرفت میگفتن اگر آمریکا بخواد، اسرائیل بخواد حمله‌ای به جمهوری اسلامی انجام بده، به برنامه هسته‌ایش انجام بده. ولی امروز چه تفاوتی وجود داره؟ امروز جمهوری اسلامی محور مقاومتش شکست خورده، شبحی ازش باقی مونده در خاورمیانه و اون قدرت رو نداره و اون بازوهای قدرتش رو از دست داده. و برای همین هم هست الان موضوعی که جمهوری اسلامی خودش هم به نظر من خیلی خوب متوجه شده که اون قدرتی رو که ازش ساخته بود جلوی آمریکا و غرب که میگفتن اگر حمله بشه منطقه به آتش کشیده میشه، الان اون دندون‌ها یا اون چنگال‌هاشو ازش کشیدن و نداره. و اینجاست که ترامپ وقتی که خب اگه یادتون باشه چند هفته پیش والز، مشاور امنیت ملی کاخ سفید ترامپ که خواهد بود، اگه اشتباه نکنم در مصاحبه با فاکس گفت که اگه ترامپ برگرده تمام فشارهای حداکثری برخواهد گشت و تمام گزینه‌ها روی میز هست. درسته مقاله نیویورک تایمز میگه ممکنه فشارهای موضوع حمله نظامی رو بیشتر تشدید کنن که جمهوری اسلامی مجبور بشه به
توافق رو بیاره. ولی به نظر من همین الان هم جمهوری اسلامی اگر چراغ سبزی از واشنگتن ببینه مطمئنا وارد گفتگو خواهد شد، چون که در حال حاضر جمهوری اسلامی در موقعیتی نیست که بخواد چانه‌زنی انجام بده یا حتی به طرف ساخت بمب اتمی برسه که میدونیم از نظر اشراف امنیتی، اشراف اطلاعاتی کاملا اسرائیل اشراف داره و هر قدمی به طرف این ساخت این بمب باعث میشه که اسرائیلی که الان نیروهای مخصوصا امنیتیش و نیروهای نظامیش موافق هستن که الان حمله صورت بگیره که جمهوری اسلامی در ضعیف‌ترین موقعیت تاریخی خودش قرار داره، نمیخواد این موقعیت رو از دست بده، مطمئنا چنین حرکتی باعث میشه که سریع‌ترین حمله صورت بگیره و برای همین هم هست به نظر من جمهوری اسلامی خواهان این مذاکره هست. حالا اون راپورتی که در مورد ژاپن هم که گفتید مطمئنا جمهوری اسلامی سعی خواهد کرد، ولی شرط و شروطی که ترامپ رو روی میز خواهد گذاشت چه شرط‌هایی خواهد بود به نظر من کاملا بسته شدن دفتر یا فایل برنامه هستی جمهوری اسلامی خواهد بود. اگر واقعا خب جمهوری اسلامی دستانش رو برای مذاکره باز بکنه، حتی اگر از روی استیصال باشه، یکم کار برای اسرائیلی‌ها و آمریکایی‌ها سخت نخواهد شد اگر بخوان با فشار حداکثری یا حتی واکنش نظامی پاسخ بدن به ایران؟ سخت خواهد شد، چون که اگر چیزی که الان ترامپ میخواد، ترامپ میگه یک توافقی صورت بگیره، توافقی بهتر از برجام، توافقی که برنامه هستی جمهوری اسلامی کلا موضوعش بسته بشه و جمهوری اسلامی در این حالتی که هست که مجبور به چنین توافقاتی که ترامپ بخواد رو بیاره یا به توافق خواهد رسید یا حمله نظامی رو تحمل خواهد کرد. برای همین موقعیتی که وجود داره، آپشنی که جلوی جمهوری اسلامی است همین قبول توافقه. برای همین هم هست بله راه رو برای اسرائیلی که میخواد حمله کنه سخت خواهد کرد. برای همین به نظر من هنوز اون شرط هایی رو که ترامپ برای جمهوری اسلامی روی میز خواهد گذاشت و اون شرط ها تا چه حدی مورد پسند اسرائیل قرار خواهد گرفت اینجا موضوع بحث خواهد بود که آیا اون شرط هایی که ترامپ بخواد به جمهوری اسلامی این توافق رو بده، که این به نظر من در حال حاضر در اون وضعیتی که جمهوری اسلامی قرار داره یک حالت امتیاز هم هست که اگر بخوان توافقی انجام بدن و حمله نکنن و اگر توافقی صورت بگیره حمله صورت نخواهد گرفت. ولی آیا جمهوری اسلامی که الان تمام اون سرمایه و تمام قدرتش که الان در مورد برنامه هستی است و آخرین کارتیه که میخواد استفاده کنه که به اون به عنوان کارت بازدارنده میخواد استفاده کنه، چه سپاه پاسدارانش چه نیروهای کلرگ یا نیروهای مذهبیش مثل خامنه‌ای و کسانی که در قدرت هستن، اگه این کارت رو از دستشون بیرون بیارن که کارت برنامه هستی هست، دیگه کاملا بی‌دفاع خواهند بود. آیا این بی‌دفاع ماندن رو قبول خواهند کرد و با اون اختلافاتی که در داخل ساختار خود جمهوری اسلامی وجود داره با از دست دادن این کارت که یکی از سه کارت‌های بازدارندگی جمهوری اسلامی بعد از گروه‌های شبه نظامی و موشک و برنامه موشکیش برنامه هسته‌ایش هست، اگر این سه کارت رو از دست بده و کاملا به عقب رانده شده و داخل مرزهای ایران قرار داره، الان جمهوری اسلامی در مرزهای خارجی نقش آنچنانی نداره، نقش اون گروه‌های شبه نظامی رو نداره که بخواد در منطقه بازی کنه. در داخل چارچوب ایران فشارهای داخلی است که بیشتر خواهد شد، فشار مردم از یک طرف، فشار داخل ساختار جمهوری اسلامی داخل قدرتش از طرف دیگه جمهوری اسلامی باش روبرو میشه و اینجاست که ما بارها در مورد چگونگی تغییر رژیم یا چگونگی سقوط جمهوری اسلامی در داخل جمهوری اسلامی صحبت کردیم که اینجا این فشارها ممکنه بدون اینکه احتیاجی باشه یک نیروی خارجی وارد جنگ با جمهوری اسلامی بشه، جمهوری اسلامی خودش در داخل شکست بخوره. ولی چیزی که از سیاست‌های جمهوری اسلامی یا از این مقاله آخر ظریف داریم می‌بینیم، اون نرمش رو داریم می‌بینیم که معلومه و میدونن که باید وارد سازش و نرمش بشن، چه در منطقه چه در خارج از منطقه. برای همین درهای گفتگو رو دارن باز میکنن. وقتی که بحث در مورد کشورهای غرب آسیا میشه که بیاید مسلمانان جهان جمع بشیم و یک طرح آشتی و صلحی داده باشه، همون موضوعاتیه که در موقع خب روحانی هم چنین طرحهایی دیدیم. وقتی که جمهوری اسلامی به آخر خط میرسه و ضعیف هست، این طرحها نشون دادن همون اعتراف به ضعف جمهوری اسلامی است که چه مقالاتی از اون پلیس خوب و بدشون داریم میبینیم. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. شورای عالی فضای مجازی ایران به رفع فیلتر واتساپ و گوگل پلی رأی مثبت داده. در این جلسه که مسعود پزشکیان و سران سه قوه هم حضور داشتند، تصویب شد که این رفع فیلترینگ به شرط ارائه یک بسته حمایتی به مبلغ 50 میلیارد تومان از پیام‌رسان‌های داخلی انجام بشه. محمد جواد ظریف، معاون راهبردی رئیس جمهوری، هم گفته پزشکیان به رفع فیلترینگ اعتقاد داره و فیلترینگ رو به گفته او در شأن مردم و کشور نمیدونه.
همزمان شورای عالی فضای مجازی رفع فیلترینگ از تلگرام، اینستاگرام، یوتیوب و شبکه اکس رو تصویب نکرده. 136 نماینده مجلس هم با انتشار نامه خواهان تداوم فیلترینگ شدند. این نماینده ها با انتقاد از طرح رفع فیلترینگ برداشتن فیلتر رو هدیه‌ای به دشمنان در جنگ نرم دونستند. همکارم شاهد علوی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی به ما پیوسته، شاید یه جزئیات بیشتری بده که چه شد که به همچین تصمیمی رسیدن. فرداد، اون چه که اتفاق افتاده، ابتدا بگم که میشه گفت اونطور که کارشناسان میگن عملا اتفاقی نیفتاده، به این معنا که شورای عالی مجازی قبلا مهر یک گزارش داده بود از دستور کاری که داره. امروز صبح اعلام شد که اینا در واتساپ و گوگل پلی رو در واقع رفع فیلتر کردن و وفاق داشتن روی این که شبکه‌های داخلی تقویت بشن. حسین دلیریان که سخنگوی شورا هست اومد تایید کرد عملاً اون چه که در خبرگزاری مهر بود در رابطه با صورت جلسه امروز شورای فضای مجازی. به این ترتیب اگر این صورت جلسه رو نگاه بکنیم و چیزهایی که تصویب شده، مشخص میشه که این نشان دادن در باغ سبزی هست که وجود نداره. یعنی به کاربران میگه که ما در مرحله اول واتساپ و گوگل پلی رو در واقع رفع فیلتر میکنیم و شمایی که 80 میلیون نفرتون اینستاگرام دارید، ایرانی ها، و اونطور که کارشناسان میگن جزء 10 تای اول هست در دنیا کاربران اینستاگرام در ایران، شما برای اینستاگرام، برای تماس‌های دیگه‌تون در واقع تلگرام، برای استفاده از شبکه‌های اجتماعی احیانا مثل فیسبوک و توییتر، برای اینکه بخواید یوتیوب ببینید، شما باید فیلتر شکن داشته باشید. این بین گاهی بیاید فیلتر شکن رو بردارید، در واتساپ هم مثلا یک پیام به مادرتون بفرستید، به همسرتون، به دوستتون بفرستید، یا احیانا در گوگل پلی یک اپلیکیشن رو دانلود بکنید. در واقع کارشناسان میگن که مسحکه به این معنا که عملاً کار کاربران رو دشوارتر میکنه. شما شبکه‌های اجتماعی پرکاربرد مثل تلگرام و اینستاگرام رو رفع فیلتر نکردی، گفتین فقط منوط به این هست که یا باید پوسته داخلی داشته باشن، به قول خودشون در واقع این که درگاه حکمرانی پذیر که من توضیح میدم چون خیلی مهمه، وگرنه اینها به همین شکل خواهند موند. از اون طرف داری میگی که پول زیادی هم از پول مردم صرف توسعه اپلیکیشن ها و برنامه‌هایی میکنی که مخاطب نداره و بهش اعتمادی وجود نداره، چون نظارت امنیتی روشه و ابزاری برای جاسوسی از شهروندانه. اون چه اتفاق افتاده این هست، یعنی به شما میگه که تلگرام رو ما ممکنه بعداً در طبق این صورت جلسه در آینده بهش اجازه بدیم اگر به قول خودشون درگاه حکمرانی پذیر داشته باشه، روی سکوی داخلی وصل بشه. این میشه همون تلگرام طلایی که قبلا وجود داشت، الان هم ممکنه دی بتون استفاده بکنن، که در واقع به من و شما کاربر داخل ایران میگه که پیام‌های شما از فیلتر ما رد میشه، اگر نخواستیم نمیذاریم رد بشه، میخونیمش، بعد شما باید پسورد و یوزرنیم وارد کنیم، ما میبینیمش و ثبتش میکنیم برای خودمون و هر زمان لازم بود مأمور امنیتی میفرستیم بالای سرت بازداشتت بکنه. سکوی داخلی هم که میگن یوتیوب یا اینستاگرام، اگر باشون به توافق برسیم از این طریق قابل استفاده است، به همین معناست. یعنی اونها باید از یک پوسته‌ای، از یک در واقع لایه داخلی که ما درست میکنیم شما بهش دسترسی داشته باشی و به این ترتیب عملاً امنیت کاربری از بین میره. به این ترتیب اون چه که اتفاق افتاده منت گذاشتن بر سر مردمی هست که حقشون رو خوردن و امروز به دروغ بهشون میگن که ما حق شما رو در این 2 حوزه دادیم. با این سخاوت اگر پیش برن فکر میکنم مای اسپیس و یاهو مسنجر هم احتمالاً در مرحله بعدی رفع فیلتر خواهند کرد. هدف از این تغییر محدود واقعاً چه میتونه باشه به نظرت؟ خب یک بخش داستان این هست که عملاً اینها اراده‌ای برای تغییر فیلترینگ ندارن. اجازه بدید ببینیم کی دبیر شورا هست. دبیر شورای عالی فضای مجازی این آقای محمد امین آقامیری که منصوب رئیسیه. رئیس جمهور که رئیس شورای فضای مجازی، یعنی پزشکیان قانوناً حق داره اینو عوض بکنه، عوض نکرده. این به این معنی و اونم چه کسی که رئیسی منصوب کرده، کسی که داماد جواد لاریجانیه، کسی که انتصابش با تایید شخص علی خامنه‌ای بوده.
یعنی اساساً پزشکیان اراده‌ای برای رفع فیلترینگ نداره. این شعار انتخاباتی بود. اون مصوبه‌ای که امروز سه‌شنبه تصویب شده و حسین دلیریان سخنگوش تایید کرده به معنای حتی یک قدم به عقب هست، برگشت به عقب برمیگرده. تازه میگه فروش فیلتر شکن رو ما قانونی میکنیم، فیلتر شکن‌های غیر قانونی رو مانعش میشیم. یعنی همون راهی هم که دوستان ما، خانواده ما، هموطنان ما احیانا فیلتر شکن امن به دست میارن برای اینکه تماس‌هاشون رو، کارهاشون رو به زیر در واقع دور از چشم مزاحم پیش ببرن، همون هم عملاً از بین میره، براش جرم تعیین میشه. به این ترتیب این یک تلاشی است، یک نمایشی است برای اینکه پزشکیان بگه ما گامی برداشتیم. الان هم شما ببینید در شبکه‌های اجتماعی اونایی که سخنگویان رسانه دولت هستن به عنوان پیروزی از این اسم میبرن، اما عملاً پیروزی نیست. اینم یادمون نره نکته آخر رو عرض بکنم. این واتساپ که رفع فیلتر شده، واتساپی هست که مثلا برای هنیه میگن از اون طریق اینو جاشو پیدا کردن. یعنی اساساً خود واتساپ امن نیست. متخصصین میگن با سیگنال تماس بگیرید اگر میخواید تماسایی بگیرید که نمیخواید حکومت احیانا بتونه بشکنه و ببینه. به این ترتیب این فقط یک نمایشی هست از اینکه پزشکیان در شرایطی که فشار امنیتی زیاده روی دولت، در شرایطی که وضع حاکمیت به خاطر فشارهای اقتصادی، از بین رفتن جبهه مقاومت در منطقه و تهدید ترامپ عملاً زیر فشار هستن، میخواد یه نمایشی بده از همراهی با مردم و عمل به وعده ها. ممنونم. شاهد علوی، همکارم از واشنگتن دی سی. محمد ماشینشیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا با ماست. آقای ماشینشیان، واقع بینانه نگاه بکنید به نظر میرسه که یه کاری کردن که فقط گفته باشن یه کاری کردیم، اینطور نیست؟ درود بر شما. به باور من همینطوره، هرچند که این احتمال رو من میدم که این قدم کوچک ناچیز نخست حتی ممکنه ادامه پیدا کنه و اگر این اتفاق بیفته، من قبلا هم عرض کردم که من تصور میکنم این وعده و این رفع فیلترینگ میتونه یک هویج حکومت باشه در کنار مجموعه‌ای از چماق‌ها و بعید نیست که قدم‌های دیگری هم به مرور بردارند برای مقدمه چینی افزایش قیمت بنزین که حالا باید بشینیم و ببینیم که آیا این اتفاق خواهد افتاد یا نه. ولی حتی در اون صورت هم، حتی در صورتی که قدم‌های بعدی برداشته بشه که واقعا با این قدم نخست بعید الان به نظر میرسه، اما حتی اگر قدم‌های دیگری هم برداشته بشه، صرفاً با این هدف خواهد بود که موقع افزایش نرخ بنزین این رو تبدیلش کنن، این هم تبدیل بشه به چماق و عملاً اتفاقی که میفته این است که اون چیزی که حق همه مردم ایران که دسترسی به اینترنت آزاد، حق همه مردم همه دنیاست در واقع، این از مردم ایران گرفته شده، هرگز به رسمیت شناخته نشده توسط حکومت و الان داره به صورت قطره چکانی به عنوان یک اجازه به عنوان یک اجازه مشروط به مردم بازگردانده میشه. اون هم حالا شرطش هم این است که مردم از این رسانه‌های اجتماعی استفاده نکنند برای اعتراض علیه حکومت، اون چیزی که خودشون اغتشاش مینامند. و در این صورت که خب یعنی به این ترتیبه که عرض میکنم این هویج تبدیل به چماق میشه و اون وقت طرفداران آقای پزشکیان سر و صدا به پا خواهند کرد، مردم رو متهم خواهند کرد که از این آزادی‌هایی که آقای پزشکیان برای اونها جنگیده و برای مردم ایران فراهم کرده دارن علیه خود او استفاده میکنن. حالا خوشبینانه بعضیا در داخل میگن که این قدم اول هست، کار دشواریه، نیروهای مخالف زیادن، در مرحله اول 2 تا پلتفرم رو باز کردن، ممکنه یکم بریم جلوتر مثلا اینستاگرام و پلتفرم های دیگر رو هم باز بکنن. چقدر خریدار این آزادسازی پلکانی هستید؟ احتمالش وجود داره. من تصور میکنم که این امکان وجود داره، اما همونطور که عرض کردم این صرفاً یک مقدمه چینی خواهد بود برای، ببینید من اینجوری اجازه بدید توضیح بدم که حکومت جمهوری اسلامی در حال پوست اندازیه.
در گذشته جمهوری اسلامی با یارانه‌های آشکار و پنهان سعی می‌کرد که مردم رو تطمیع کنه و برای مدتی هم موفق بود و البته حالا در کنارش با این تطمیع اقتصادی ناکارآمدی و فساد و سوء مدیریت حکومت رو هم پنهان می‌کرد. اما به هر حال اینها هم بود. و این رویه دیگه در دوران احمدی نژاد به اوج رسید و البته ادامه پیدا کرد. در دوره رئیسی حتی خاطرتون هست که وعده ساخت مثلا 4 میلیون مسکن رو میدادن که همون موقع ما گفتیم نه بضاعتش رو دارن نه امکان پذیره و یک شعار توخالی دیگه بیش نبود در اون مرحله. اما در همون دوره رئیسی میبینید که این رتوریک به طور کامل عوض شد. یعنی خود دولت او هم به جای رسید که اصلا منکر شد کار دولت فراهم کردن مسکن برای مردم باشه و این رویه منتها خود رئیسی دیگه نمیتونست اون بسیاری از اون اصلاحات و تغییرات سیاستی رو اجرا کنه، حالا به دلایل مختلف. اما الان پزشکیان روی کار آمده که عملا این کار رو انجام بده. این احتمال وجود داره که دیگه و ملاحظه میکنید سیاست غالب حکومت این است که بار تعهدات دولت رو به مرور بردارن از روی دوش دولت، به مرور اون وعده ها و وظایف دولت برداشته بشه، به مرور فشاری که الان روی دولت هست منتقل بشه به مردم. و حالا در چنین شرایطی برای یه حکومتی که به سختی با بحران مشروعیت دست به گریبانه، به هر حال باید یه امتیازی به مردم بده. اون امتیاز میتونه همین آزادسازی قطره چکانی رسانه‌های اجتماعی باشه، مشروط به اینی که مردم از این رسانه‌ها علیه حکومت برای اعتراض استفاده نکنند. بنابراین عرض کردم اون چیزی که حق مردمه به عنوان یک اجازه مشروط میتونه برای مدت محدودی در اختیار مردم قرار بگیره و دقیقاً اینم من حالا پیش بینی میکنم اگر قرار باشه قدم‌های بعدی بردارن، این قدم‌ها قبل از افزایش قیمت بنزین اتفاق خواهد افتاد برای اینکه اونجا این دیگه تبدیل بشه به ابزار چانه‌زنی با مردم که حالا این الان فرض کنید که اینستاگرام آزاد شده، اما اگر صدایی از کسی در بیاد دوباره این آزادی اجازه مشروط، اسمش آزادی هم نمیشه گذاشت، بلافاصله پس گرفته خواهد شد و از این طریق به جای حالا یارانهای پیدا و پنهان دیگه این اجازه ها باشه که به مردم ایران داده میشه. ممنونم از شما. محمد ماشینشیان، پژوهشگر ارشد حکمرانی در دانشگاه پیتسبورگ از پنسیلوانیا. بلومبرگ در گزارشی تازه درباره حسین شمخانی، پسر علی شمخانی، نوشته اون نقشی کلیدی در فروش تسلیحات جمهوری اسلامی به روسیه داره. به نوشته بلومبرگ، حسین شمخانی با نام مستعار هکتور یک میلیاردر نفتی با یک شبکه مخفی و بزرگی که تونسته خودش رو در قالب سیستم مالی غرب جا بده و نقشی اساسی در انتقال موشک، قطعات هواپیماهای بدون سرنشین و کالاهای دو منظوره به روسیه ایفا کنه. همکارم اردوان روزبه در واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، قبلا در مورد تجارت نفتی او در امارات میدونستیم، حالا جزئیات بیشتری در مورد دلالی اسلحه هم اضافه شده. تمرکز بلومبرگ به نظر میرسه در طول چند ماه گذشته کاملا روی حسین شمخانی هستش. حالا راجع به 2 کشتی دست کم صحبت میکنه، سی آنکر و سی کسل، که البته از نظر ابعاد تقریبا میتونیم بگیم 1/100 کشتی بزرگی هستش که کانتینر حمل میکنن. اما یه ویژگی خاص اونها این هستش که در مسیر دریای خزر به سمت روسیه شانس اینو دارن که در پوشش بهتری حرکت بکنن و قاعدتاً به گفته بلومبرگ در انتقال تجهیزات ساخت جمهوری اسلامی به روسیه برای استفاده در جنگ اوکراین از اونها داره استفاده میشه. اینها تحت یک شرکت ثبت شده به نام کروز شیپمن LLC در امارات متحده عربی در سال 2020 فعالیت را آغاز کرده کار میکردن و این تجهیزات رو منتقل میکردن. اما مسئله خیلی مهم در این داستان این هستش که بار دیگر اسم حسین شمخانی یا هکتور داره وسط میاد. پیش از این گزارش‌های مختلفی در این زمینه وجود داشت، در زمینه پولشویی، انتقال غیرقانونی نفت، دور زدن تحریم‌ها، تشکیل شرکت‌های واسطه برای خرید تجهیزات در اروپا، به خصوص در کشورهایی مثل آلمان یا اتریش و همچنین شعباتی
بالی، در لندن و یا حتی هنگ کنگ و تایوان حالا داره مطرح میشه که اون به طور مستقیم در انتقال تجهیزات جمهوری اسلامی، تجهیزات نظامی جمهوری اسلامی در جنگ اوکراین بهره برداری میکنه از ابزارها و در واقع وسایلی که داره کار میکنه. یعنی در واقع تجهیزات دریایی مثل کشتی‌هایی که اسم بردم که 40 سال پیش در لهستان ساخته شده. اما اجازه بدید اشاره بکنم شگرد حسین شمخانی یا همون هکتور در واقع 3 عملکرد متفاوت هستش. اون از روش استفاده از پرچم‌های مجعول، از روش دور زدن ترمیم‌ها به روش خاموش کردن یا ناوگان خاموش و همچنین بارنامه‌های جعلی تاکنون تونسته سرویس خیلی جدی رو برای دور زدن تحریم‌ها یا تجهیز کشورهایی حتی به جز ایران مثل روسیه انجام بده. پیش از این ما یادمون میاد که بانک جی پی مورگان هم به خاطر نوع روابط مالیش با حسین شمخانی مسئله قابل طرحی بود برای تحریم ها. اما مهم این هستش بدونیم تاکنون به رغم اعمال تحریم های خزانه‌داری ایالات متحده آمریکا در ارتباط با بسیاری از افراد مرتبط با برنامه های موشکی ایران، برنامه های ناامن کننده جمهوری اسلامی، تاکنون حسین شمخانی شامل هیچ نوع تحریمی نشده و تمام شرکت‌هایی که تاکنون تحریم شدن، حتی شرکت‌هایی که پیش از این در ارتباط با خرید تجهیزات یا حمل تجهیزات برای وزارت دفاع ایران کار می‌کردن که متعلق به طور مستقیم به حسین شمخانی بوده، فقط شرکت‌ها یا کشتی‌های اونا تحریم شده. و به نظر میرسه که سیاست دولت ایالات متحده آمریکا به خصوص در دوران آقای جو بایدن به اندازه کافی، حتی اگر تحریمی هم اعمال شده تعیین شده، اعمال نشده. و یکی از همین موارد که الان مورد سوال هست، تا برخی رسانه‌ها هم راجعش صحبت می‌کنن از جمله بلومبرگ، مثلا این هستش که شمخانی در عمل دست بازی داره برای اینکه معاملات مستقیم و پایاپایی رو بکنه، همون کاری که امروز با نفت در برابر تجهیزات نظامی با روسیه کرده. کافیه بدونیم که 1/3 تمام تجهیزاتی که از جمهوری اسلامی به روسیه برای استفاده از جنگ اوکراین ارسال میشه رو عهدهدار هستش و این تجهیزات رو به طور مستقیم داره به روسیه منتقل میکنه. ما در ارتباط با نقش جمهوری اسلامی در جنگ اوکراین هم پیش از این شنیده بودیم تجهیز و تولید کارخانه در راه‌اندازی کارخانجاتی در بعضی از مناطق برای ساخت پهپادهای 136 جمهوری اسلامی در خاک روسیه و بخشی دیگر این کار تهاتری که حالا داره نشون میده که جمهوری اسلامی در قبال نفت تجهیزات لوجستیک و تجهیزات نظامی رو در اختیار روسیه قرار میده و بار دیگه اسم حسین شمخانی یا هکتور به وسط میاد، کسی که شامل تحریم‌های آمریکا هنوز نشده. و برای این باور باید بود که ببینیم آیا سیاست آقای دونالد ترامپ، کسی که 20 ژانویه در همین وایت هاوس میشینه، باز هم عدم تحریم افرادی مثل حسین شمخانی خواهد بود یا فشارهای بیشتری رو برای جمهوری اسلامی خواهد گذاشت. ممنونم. اردوان روزبه در واشنگتن. جابر رجبی تحلیلگر سیاسی هم به ما پیوسته. آقای رجبی، چطور هستش که پسر شمخانی تا این اندازه نفوذ پیدا کرده، از فروش نفت ایران تا فروش تسلیحات؟ آقای فرزادی، یک مسئله که ربطی به داخل ایران داره و یک مسئله هم ربطی به خارج داره. من اول قسمتی که ربط به خارج داره میگم. خیلی نکته کلیدی، حسین شمخانی تحریم نشده. این یعنی اینکه با یک چراغ سبزی روبروه. دولت بایدن، دموکرات ها تا این لحظات آخر هم به نظرم دارن با جمهوری اسلامی به هر دلیلی حالا دارن یک همکاری هایی میکنن. چون ببینید شبکه شمخانی انقدر گسترده است، انقدر بزرگه که واقعا غیر قابل کتمانه. یعنی حالا بلومبرگ اشاره میکنه اما واقعا جزئیاتش خیلی بزرگه. یعنی با یک تحقیق خیلی کوچکی هم میشه به بعضی از دستهای اینا رسید. اما در جزئیات شمخانی و تیمش خیلی پیچیده عمل میکنن. اما نسبت به داخل ایران معتقدم که شمخانی، خانواده شمخانی به خاطر نزدیکی به علی خامنه‌ای، شمخانی موافقت و دستور این
اینی که اینها رو در اختیار پسرش قرار بدن رو از شخص علی خامنه‌ای گرفته، به دلیل اینکه پیگیری‌ها نشون میده که خیلی از قسمت‌های مختلف حکومت، از بانک مرکزی، وزارت نفت، بعضی از کشتیرانی‌ها، گمرک‌ها که عموماً اومدن و مثلا همکاری نکردن، سریع یا عوض شدن یا دستور اومده که با اینها همکاری بکنید. یعنی اون چیزی که مشخصه رد پای شخص علی خامنه‌ای و دفتر اون در این موضوع است. اما مسئله مهمتر اینه، یک بارم من عرض کردم، برادر حسین شمخانی، حسن شمخانی، از این مهمتره. اما چیزی که مشخصه انگار که یک سازمان سری تشکیل شده زیر هوای علی خامنه‌ای، حالا به دست شمخانی که اینها الان مسئولشن، که این سازمان عریض و طویل تونسته که خودش رو با اون شرایط تحریم، با اون فضاهای بین المللی، با اون باگ هایی که بانک ها دارند، به همراه اون چراغ سبزی که آمریکا عرض کردم داره میده، بتونه خودش رو گسترش پیدا بکنه. این ورم یادمون نره خیلی از کارهایی رو که اینها هم انجام میدن با کمک خیلی از مافیاها و خلافکارهای دنیاست، هویت ها رو میخرن شرکت ها، چون واقعا این انقدر موضوع راحت نیست که مثلا فکر کنید حالا اینجا بار میزنن، اینجا مثلا جی پی اسشون رو خاموش میکنن، پرچم عوض میکنن، رد میشن. نه، این امکان، این موضوع اینجوری نیست. از شهادت منشأ اون چیز محل اصلی بار، اون SGSش که تغییر میکنه، شرکتی که اون وسط بیمه‌ای که انجام میده، شرکت هایی که این وسط میاد، این یک فرم ایش، اینها همه برگ سبز و مسائل دیگه، این زنجیره خیلی بزرگی از همکاری ها رو نیاز داره که این وسط هم حتما شمخانی ها و اون سازمانی که من فکر میکنم شکل گرفته در دفتر علی خامنه‌ای تونستن با همکاری مافیاها به شکلی خودشون رو جاهای مختلف بروز بدن. خود نفوذ شمخانی چقدر فکر میکنید نقش بازی کرده؟ چون میدونیم که در بسیاری از کشورهای عربی خلیج فارس به خصوص کم و بیش روابط خوبی با او دارند، خیلی به رهبر ایران نزدیک است. به نظر میرسه که هم میتونه ارتباط کشورهای میزبان رو به دست بیاره، هم اعتماد بیت رهبری رو. نه همینه دیگه، یعنی اون ما باید شبکه‌ای که میگیم حسین شمخانی مجریه ولی حتما اداره کنندش پدرشه، چون اون فضایی که ببینید، اون حمایت سیاسی عرض کردم داخلی و خارجی بسیار مهمه. وقتی که علی شمخانی در این 40 سال همیشه در بالاترین جاهای امنیتی و نظامی بوده، روابط بسیار زیادی داره. همین یک مدت پیش بود همین شمخانی ها در امارات و تقریبا میشه گفت بیرونشون کردن، به سرعت با روابط علی شمخانی تونست در عمان خیلی اونجا کارهای زیادی رو انجام بده. اما باز اون نکته کلیدی اعتماد و نزدیکی علی خامنه‌ای به شمخانیه که انجام ده. قبلتر این کارها رو رستم قاسمی انجام میداد. رستم قاسمی به واسطه حالا اون سپاه قدس و روابطی که داشت، اون یه همچین شبکاتی رو اداره میکرد، چون علی خامنه‌ای مثلا به اون اعتماد داشت، قاسم سلیمانی به اون اعتماد داشت. اما الان من فکر میکنم ما باید این شبکه رو به نام خود علی شمخانی ثبت بکنیم که با پسرش داره انجام میشه و این شبکه حتما شبکه دولتیه، یعنی تحت یک سازمانی در اختیار خود علی خامنه‌ای. چون عرض کردم شما میتونید ببینید خیلی از اداره ها، خیلی از قسمت های مختلفی که همکاری نکردن با این شبکه، گاهن یا تغییر پیدا کردن یا اینی که مثلا به سرعت گفتن با اونها همکاری بکنن. الان اینجا تازه داره میگه که اونها به دریای خزر هم تردد دارن، یعنی الان تو همین گزارش بلومبرگ داره اشاره میکنه به جابجاهای اسلحه، شاید خریدهایی که اونها دارن انجام میدن و این واقعا داره نشون میده که شمخانی باید یک حمایت کاملی در ساختار جمهوری اسلامی داشته باشه و به خاطر جایگاهی که در گذشته داشته حتما روابط بین المللیش هم داره کمکش میکنه. ممنونم از شما. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی با ما. با اعلام گروه طالبان قرار رادیو و تلویزیون ملی افغانستان فقط به یک ایستگاه رادیو با نام صدای شریعت تبدیل بشه. رئیس تلویزیون ملی طالبان گفته هیبت الله آخوندزاده رهبر این گروه فرمان ممنوعیت پخش تصاویر موجودات زنده رو در تلویزیون شخصا صادر کرده. بنابر گزارش‌ها طالبان
تلویزیون ملی رو هم در همه ولایت‌ها به ایستگاه‌های رادیویی تبدیل می‌کنه. همکارم رازی دانش در استودیوی ما از واشنگتن دی سی به ما پیوسته با جزئیات بیشتر. رازی. فرداد، همین یک روز پیش بوده که تلویزیون رادیوی ملی افغانستان اعلام کرده و از کمپانی ها خواسته که برای نصب تجهیزات رادیویی بیشتر، یعنی فرستنده‌های با موج کوتاه به این شبکه بیان. رادیو تلویزیون ملی افغانستان که رادیو در حدود 90 سال میشه که تأسیس شده و تلویزیون حدود 46 سال میشه که پخش تصویری داره، حالا با این ممنوعیتی روبرو شده. فرمان شخصی هبت الله رهبر طالبان که خواسته هرچه سریعتر پخش تصاویر موجودات زنده از جمله انسان یا حیوان گرفته بشه. حالا در مقابل این فرمان هم مخالفت‌های وجود داشته. مثلا ذبیح الله مجاهد، سخنگوی طالبان، بعد از صدور این فرمان هم چندین بار مصاحبه‌های تصویری داشته و هنوز بعضی از مقامات طالبان در شبکه‌های اجتماعی حضور دارند. نشرات تصویری در کابل هنوز قطع نشده. رادیو تلویزیون ملی هنوز هم تصاویر رو پخش میکنه، اما وقتی که رئیس رادیو تلویزیون ملی طالبان یوسف احمدی گفته که این فرمان هرچه سریعتر باید اجرایی بشه و تاکید کرده که هبت الله میخواد فشار خیلی زیادی روی رسانه ها بیاره. در رسانه ها و پخش تصاویر موجودات زنده انسان و حیوان در بعضی ولایات به طور کامل متوقف شده، در ولایاتی مثل هلمند، ننگرهار، زابل و تخار، و گفته میشه که در بعضی ولایت‌های دیگه هم فرامین با شدت و با درجه بندی‌های متفاوتی داره اجرا میشه. در یک سال گذشته حدود تقریباً 12 تلویزیون در سراسر افغانستان به خاطر رعایت نکردن قوانینی و فرامینی که طالبان صادر کردن بسته شدند. حدود 30 نفر از خبرنگاران و کارکنان رسانه‌ها دستگیر شدند. هنوز 7 نفر از اونها در بازداشت هستند. مرکز خبرنگاران افغانستان میگه حدود 300 رسانه در مجموع 3.5 سالی که طالبان در افغانستان حضور دارند متوقف شدند. حالا یا به دلیل اینکه خودشون دیگه نخواستند در زیر سایه طالبان به فعالیت ادامه بدند، یا انقدر با محدودیت‌های زیادی مواجه شدند که ترجیح دادند که دیگه نخوان کار بکنن. این فشارها، یکی از این فشارها بر علاوه ممنوعیت پخش زنده، همچنین هم اینه که باید کارشناسانی که به برنامه‌ها دعوت میشن از فیلتر طالبان بگذرن. امارت اسلامی یک لیستی از کارشناسان رو در حوزه‌های مختلف به رسانه‌ها داده و از اونا خواسته که فقط با این افراد مصاحبه بشه. حتی در فرمانی که وزارت امر معروف و نهی از منکر طالبان همین 4 ماه پیش صادر کرد که یک فرمان 21 ماده‌ای بود، 12 مورد مستقیم روی تلویزیون ها تاثیر داشت. یکی از اونها هم همین بود که کارشناسان باید از فیلتر همین وزارت امر معروف رد بشن، و بخش بعدی اونم این بود که حتی مصاحبه ها هم نباید به شکل زنده پخش بشه، به خاطر اینکه این مصاحبه ها بعداً باید ادیت بشن و بعداً باید از فیلتر همین وزارت امر معروف طالبان باید بگذرن. مرکز خبرنگاران افغانستان فقط حالا فعلا از جامعه جهانی میخواد که فشارهای بیشتری رو اعمال بکنه، چون با این محدودیت‌هایی که طالبان بر رسانه‌ها گذاشتن، نه تنها مردم و نه تنها رسانه‌ها به اطلاعات دسترسی ندارن، بلکه حتی اطلاعات به شکل نادرست دارن پخش میشن. یعنی همین طوری که وقتی شما صفحه توییتر همین رادیو تلویزیون ملی رو باز میکنین، وقتی داره گزارش‌های منتشر میکنه از نمیدونم بازگشایی یک مدرسه جدید یا خوب بودن آب و هوا در فلان ولایت، اما در عین زمان وضعیت جاری افغانستان رو پوشش نمیده. وضعیتی که همین 1-2 روز پیش طالبان گفتن حتی در بعضی ولایات دخترها حتی دیگه نباید به مراکز آموزشی برن، حتی دختران زیر کلاس 6 هم دیگه نباید به همین کلاس ها یا همین کورس های آموزشی برن.
بسته شدن مدارس خب جای خودش رو داره. ممنونم از تو همکارم رازی دانش در استودیوی ما از واشنگتن دی سی. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. کمی دیرتر میتونید این برنامه رو در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دنبال بکنید. همطور که پیشترم بهتون گفتم تا پایان این هفته برنامه 24 2 ساعته خواهد بود، بنابراین تا چند دقیقه دیگه رأس ساعت 11 شب به وقت تهران دوباره در بخش دوم شما رو خواهم دید. تا موقع بدرود.